میفهمی هر وقت که کابل قدیم میایم نظر به قصه هایی که میکنن چی صمیمیت هایی بود، چی محبت هایی بود، چی یک رفاقت هایی بود، چی رواداری هایی بود. میگن 1 کیلو گوشت که یک همسایه پخته میکرد 3 همسایه دیگر همون طرفتر یک کاسه شوربا برش روان میکرد. اما تو بود نبود؟ خب یا خیر باشه، به این حالش هم شکر میکشیم. بریم بخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند یکتا. بینندگان عزیز، به این گزارش ویژه ما خوش آمدین. انشالله که زندگی به دلتان به پیش بره. من همیشه میگم که یکی تشویش نکنین و یکی توقع بیش از حد از کسی نداشته باشین. توقع به حد و اندازه داشته باشین که هر کس به اندازه خودش، هر کس به اندازه همو وزنش برش روی بتین. یعنی نظر به ظرفیت هر کس رفتار بکنین. از هر کس توقع زیاد نداشته باشین که با توقع زیاد انسان تکه تکه میکنه، از بین میبره. به هر صورت باز که دق میاریم پشت صمیمیت ها که خفه میشیم، دق میشیم، باز میگیم که بیاییم به طرف کابل قدیم. اینجا که استاد هستم شما تصویرها را هم دیدین. اینجا که استاد هستم تیر شده از کوچه اچکزایی ها، از پهلوی سینمای بهزاد تیر شدیم آمدیم تا این قسمت. نام خدا و چوچه که چه خوب بغل کرده. اما تو دمی هفته روانه اقا مقبول بود، کاش که استاد میشید من راش گپ میزدم. به هر صورت شما این قسمت لوحه را خوانده باشین دیگه که لیسه عالی عاشقان و عارفان. سال تاسیسش 1305 است. 1300 که بگیری 1400، یعنی که 100 سال کمتر زیاده. نزدیک به 105 سال از آزادی ما میشه، از استقلال ما میشه. این مکتب هم کم و بیش به مو پیمان است، به مو انداز است. به هر صورت امروز در این گزارش آمدیم که کوچه سردار جان خان برای شما به تصویر بکشیم. این قسمت که میبینین تا این قسمتش که رشاد استاد است کوچه اچکزایی میشه. از این به بعدش مربوط به کوچه سردار جان خان میشه. این که چرا اینجا کوچه سردار جان خان میگن؟ بسیار قدامت تاریخی داره و گپ های خیلی زیاد هم داریم. تا کوچه پخته فروشی امروز شما را که خود چکر میتیم، تصویر هم براتون می داشته باشیم و گپ های بسیار خوبم در اینجا برای شما داریم. پخته فروشی گفتم اینی هم شاید پخته باشه که میبره ای بیادر در کراچی. در کل اینجا که میایم میگم زیادتر ما کم گپ بذارم، دل ما آرام نمیگیره. برای شما میگم تصویر زیاد داشته باشم، اما چطور کنیم دیگه، دل ما آرام نمیگیره. من خوشم میاد و خوش دارم که گپای خیلی زیاد برای شما از کابل قدیم بگویم. ای که در این گزارش چه داریم کوتاه ببینین که بعد از او باز بسم الله گفت از اینجا گزارش ما را شروع کنیم. همینجا چرا کوچه سردار جان خان میگن؟ این سردار جان خان کی بود؟ شهر کوهن بگویم یا شهر کونه بگویم یا شهر قدیم کابل بگویم،
برای ما چی تحفه داری؟ به شما یک تحفه موبایل. کوکی موبایل بده. یک طبقه انسان ها دیگه در حالت قرار میگیره، حالت بدبختی. خب زندگی میست. ما خیلی سعی کن در کوچه بگرد، در سرک بگرد، گزارش تهیه کن. این طرف بیاین، این طرف بیاین که راه بند نشه. بیاین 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 بیاین. بیا این طرف گوشتر گوشتر. نام خدا بیشک بیشک. تو جور هستی؟ بخیر هستی؟ جان جور است بتقلته بتقلته. نام خدا تو جور هستی؟ بخیر هستی؟ سلام. و علیکم جور بخیر. صد خوب است. خو در بین شما کتکی گپ بزنم. کت زمین؟ کتکی؟ کریمی. خب بیا در پای. چی؟ دولته است. دولته؟ چی میگه بچه توی جبیه تو نام تو چی است؟ نام ابراهیم. ابراهیم سعی کنی بچهش. اینا دیگه همینا ماندن خوب نیست بچهش. سر کس نام نمانین. خب؟ آفرین. حالا چرا تو میگن؟ ماشو. ها؟ بگو نگو نه؟ نه نمیگه. نمیگه؟ خب ای بلوسکت بلند نکو ایج استاد شو. نام خدا بازوایتم کشیدی این تو طرف کامرا این تو. ابراهیم جان. ابراهیم چطور هستی؟ شکر. تو خوب هستی؟ قربان سرت شم. ابراهیم مکتب میری؟ نه. چرا؟ نمیمانه پدرم. چرا؟ نمیمانه میگه دلزن میشی. چی میشی؟ دلزن. دلزن میشی؟ یعنی دلزده میشی؟ چرا؟ چرا؟ میگه یک روز میری دیگر روز نمیری. خب نه خودتو نکو بچه دیگه. خب هر روز مکتب برو دیگه. مکتب چرا نمیری؟ بچه بگو. آقای نمیمانه. نه دیگه آقایت برو. نام آقایت چی است؟ فردین. اینه پدر ابراهیم جان فردین جان. لطفا ابراهیم بان که بره مکتب. صحیح است؟ صحیح سینه پدرت گفتی. آفرین. خب بچه ها کلتان مکتب میرین در سایتان بلند کنین. آفرین. مکتب برین در سایتان بخورین. صحیح است؟ پارچه گرفتین؟ چند نمره شدین؟ ما در گروه بی آمدم. خدا در گروپ بی اول ما نمیرم. ما دوم. سعی کن تو کلگی دوم شدش. کلتان باید اول شین. اول شدی؟ آفرین. نام خدا. اینجا استاد شو. نام خدا. خب ابراهیم برای ما چی تحفه داری؟ به شما یک تحفه موبایل. کوکی موبایل بده. تو کوکی موبایل ناوردی ناجوان. خب بگه خیلی بجای برو به یک چیزی برای ما بخوان یک ترانه بازور ما فکر کن تحفه موبایل است. دادا اینا بخوان چی میخوانی برای ما؟ شعر میخوانی، ترانه میخوانی، قصه میکنی؟ بگو. چی را بگو؟ چی یاد داری ترانه؟ ترانه را یاد ندارم. چی را یاد داری خیلی؟ پیزه را بگویم. نگویم. چی را بگویم؟ جمعه تصویر آقای در جیب مجیب تا پلا سیر کنم آقای تا بستر کنم. سعی کن تو یک چک کنی براش بازم. بسیار شوخ است. خب این چیز نمیگم. ابراهیم آینده چی میخوای شوی؟ چی کارا میخوای؟ دکتر. چرا میخوای دکتر شوی؟ میخوایم دیگه مریضی بیاین ما جور شد. مریضا بیا تو جور شد. آفرین بیشک. خب خیر ببینی. اوه بیشک است. من میگم بسیار بچه شوخ هم هستی؟ نه. این میگه این در این منطقه هیچ کسی از دستت بی آزار نمانده. نه آزار نمونده. نمیتی آزار کنی. خونه میره در خانه خیلی شوخی میکنه. شوخی میکنی؟ نه شوخی نمیکنیم. آفرین بچه شوخی نکنین. صحیح است؟ کلتون طرف وای وای کنین طرف کامرا. برین دیگه خداحافظ تان. برین خداحافظ. بیا. خب ما سایبه میره بابای ما. سایز برای خداحافظ. ما یک چیز است که دمی اول گزارش کوشش میکنیم که کتی چوچکا قصه کنم به خاطر از اینکه یا زود برن. ابراهیم زود خانه برو دیگه. تیز برین. برو دیگه تیز برو. تیز دیگه. به خاطر از اینکه اینا برن که دل امام جمع شوه که در کدام جوی نفتن در کدام جر نفتن که کدام گپ نشه. بیای.
ما همیشه گفتیم که در کابل قدیم که میایم مرا آرام نمیگیره. این خانه را ببینین، این دکان ها را ببینین. یک روز در اینا مردم ما زندگی میکردن، بودن از همه کاکه ها بودن، از همه مردم های خوب زندگی میکردن. امروز که میگیم خوب باشیم به خاطر از اینکه یک زمان باز اگر کسی میایه از محیط و منطقه ما گزارش میسازه حداقل عمق خوب بگویه، از ما به نیکی یاد بکنه. این کلان گپ است. اینجا چی گپ است بیادر؟ اینجا ها؟ بیخی چیزی گپ نیست. اونجا نان قاق دیدم. هم یگان تا میگه که نانا قاق شده و سپر تشنه. نان قاق اوسو انداخته نمیشه، نان قاق خرید فروش میکنن. از اینمیست که از اینمی هم یک چهارپا مردم صاحب رزق روزی میشه. اینجا نان قاق ماندن، من نمیفهم که اینجا خانه است. خواه جانک جور است. بخیر هستی؟ شکر. چی یک هفته بسو طرف تو سایه را گیر کردی؟ والا نمیشه که سایه نیست خوب. نه خود سایه به سایه ششتی. شکر. ما خیلی نسایی که در کوچه بگرد، در سرک بگرد، گزارش تایی کو. در چرت رفتی؟ نه غرور تا گورم چه شیست رقم برابری. او خو میفهمه که شاید چه رقم برابر کنه نه؟ این حال از شای کار بار خود بگو، اینجا کنه فروشی است. این کنه فروشی است. چی از دی کنه فروشی؟ چی را مردم میاره که میخری؟ این پیپسی نان خوش. نان قاق. ولی نان قاق چه رقم میخری؟ نان قاق از تو است؟ بله. خیسم سعید ای کار بار است. سیر چند است؟ کیلوی 10 روپا. کیلوی 10 روپا. سیر 70 روپا. سیرش 70 روپا. سم صحیح فایده است. او 1 روپا 2 روپا پیدا است. دیخو 7 کیلو یک سیر میشه 70 روپا. 70 روپا. که مفاد کنه 10 روپا یا 14 روپا 84 روپا جور میشه. چند؟ 140 روپا. نه 84 روپا. 84 روپا. چه رقم فایده میکنه؟ من نفهمیدم. 2 روپا پیدا میکنه در 1 کیلو. در 1 کیلو. خب این 68 روپا دیگه از چی میشه؟ دیگه چی نداره. کیلوی 10 روپا میخری. 7 کیلویش 70 روپا. 12 سودا میشه. خب 12 سودا میشه. کیلوی 10 میخری 12 میفروشی ها. دمی هر کیلوش 2 روپا میمونه. ما رفتم خیر ببینی، خوش شدم از دیدنت. زنده باشه. این از دکان کرا میتی؟ اوه کرا میتم. چند کرا میتی؟ 2.5 از کرا است. دو بالایش مال کسی میشینی؟ خانه بسیار سابقه است. اینمی دکان اینمی خانه است. اونجا که حالا همون خانه والاست، میشینی کرایه نشینه. دمی خانه کنه. والا چرا نیست بده. آلی چپا نمیشه، نمیترسن که حالا خود کنه شده. نمیشه گذران نکنه. پیسه کنم باشه خوب. نمیشه. کار بار تو خوب است؟ شکر. خوش باش. زنده باشه. چای صبح خوردی؟ زنده باشه. نان که میخوری نان محمد نمیجاست. هست. چای صبح خوردی؟ شکر. نان و چاش تا میخوری؟ شکر. شما که میخوری؟ شیمه گپ میزنی؟ ما چای نخوردیم، نان نخوردیم، از تو کدخ ما به شیمه گپ بزن. نه ما کم در تکلیف داریم خاطر ازی. رفتیم با امان خدا. شفای عاجل. شفای عاجل. بخیر باشید. با امان خدا بچه‌ها. راه را بند کردین دیگه، شما تصویرها را ببینین که باز ما تو میده بریم اون طرف. ما شما را نگفتیم که برین خانه. اینجا امرای مدیر صاحب دقیقه صحبت بکنیم که مدیر صاحب هم نظر به ای که یک کمک گپایشان گوش کردیم. سلام برسه، چای داده میتونیم.
مدیر صاحب هم دمی کشتی ما یک وقت بوده. بله بله. اما تراز نیست. بله صاحب. مدیر صاحب خود معرفی بکنید. اسمم مرافضل ایدری است. من باشنده می محل هستم دیگه، محل سردار جان خان نایه اول. قبلا هم یک مدت در رادیو تلویزیون ملی وظیفه داشتم. نام خدا نام خدا. بله. بیشک والا. رادیو تلویزیون ملی کدام سالا؟ والا در سالهای 80 82 دیگه تا تقریبا 10 سال کار کردم. 12 سال. بله. این اصل بزرگای ما شماست. من خواهش میکنم و لطف و مرحمت و مهربانی شماست. این شما بودین که زمان چقدر یک او زمان گزارشگر مردم صحیح میشه. احترام بود. نطاق احترام میکردن. بله بله بله. یک کارمند تلویزیون بسیار نظر به مو وقت بسیار خوب زندگی بسیار خوب زندگی داشت. آرام بودن، امکانات بودن، ماشش بود، مثلا وسایل نقلیه و انتقالش بود. در پالوی از او هم امکاناتش بود دیگه، اضافه کاری که کارمندایی که داشتن. اصل مزار شما دیدین. والا دیگه خود دیگه این خود سلسله دنیا مترس. یک طبقه یک لذت دنیا را میبینه، یک طبقه انسان ها دیگه در حالت قرار میگیره، حالت بدبختی. خود زندگی میست کار خدا داره. کوپون هم داشت. کوپون نخه دو زمان نداشت. دو زمان قبل از حکومت کرزی صاحب بگویم در دوره دکتر صاحب نجیب وقت کوپون بود صاحب، معاش بود، معاش به اسلام و پیسه مصرف سرجیبی بود. اما در کوپون از پل ریش گرفته تا برنج و روغن صاحب چیزی که بود نبود کلگی خبر داره. آشا باتا میشه. آشا باتی خوب یک فامیل میشد. مجرد می بود برش 4 سیره بود. اون کسی که زندار بود 8 سیره هر قدر که میخورد در طول یک ماه برش کفایت میکرد. بله. اما خب یه اینگاه گمش که حال گپ نمیزنه که گپای ما دیگه طرف نره. در کدام بخشا بودین؟ والا من در بخش اداری بودم. در استخدام بودم زیادتر. بدون استخدام بودم تا تدارکات بودم. چقدر آدم از این صحبتاتون معلوم میشه بسیار آدم علیم در بخش استخدام مانده بودن. خدا چقدر مردم استخدام کردی؟ والا استخدام صاحب ما 8 سال مکمل ماندم. کدام کس رقم منفک نیست. ما والا باز شاید همکارا ببینن قضاوت کنند. من کسی بودم که دفاع از حقوق کارمندان میکردم، اجرا میکردم. یگانه کار را کردم خود صفتی نشه. من قانون کارمندان و قانون کار در رادیو تلویزیون ملی تطبیق کردم. چرا هر کس حال گفتنش خوب نیست، هر کس را میخواست او را چی میکرد، منفک میکرد. شما دفاع میکرد. بله، به خاطر که ما مطابق قانون توصیه اخطار کسر معاش بعد از اون مکتوب خواهی بشدی که صلاحیت منفکی یک مامور شخص رئیس جمهور نداره، لحاظ حقوقی و قانونی. از لحاظ بسیار آسان داره. والا خود دیگه چی بگیم دیگه؟ نگفتی. ما سری واقع گپ میزنیم. بله ما هم گذشته‌های خودم میگیم. صحیح و خیر باشیم. مدیر صاحب بسیار خوش شدم از دیدنتان. حالا که اینجا هستین چقدر خوب است. ما پرسان بکنم همینجا هست و بودتان از امی؟ ما صاحب تقریبا 45 یا کمتر زیادتر سال شد ما در اینجا زندگی میکنم. است جای مسبقمان است. بله. همینجا را چرا کوچه سردار جان خان میگن؟ همین سردار جان خان کی بود؟ سردار جان خان صاحب یکی از سردارای دوران بود که در وقتی که در سال 1771 قمری تیمورشاه درانی بچه احمدشاه درانی، چون شما میفهمیدین که پایتخت در قندهار بود و تهاجم انتقال دادن به انگلیس‌ها زیاد بود و او به خاطر که از تهاجم بان او وقت هند برطانوی بود که شامل چی میشد ببخشید هند و بنگلادش و پاکستان، خواست پایتخت در کابل بیاره. وقتی که در کابل آورد در طی 2 سال انتقال داد. وقتی که آمد دمو قنداری که بود، همون نخبه‌ای که بود، مثلا نظامیا بود، افراد بسیار صنعتگر قوی بود، این کسایی بود که به اسلام که برای آینده تنظیم امور دولت در کابل واره انتقال داد. وقتی که انتقال داد به شهر قدیم کابل که شهر قدیم کابل یا خود کابل تاریخش تقریبا به بیش از 3500 سال قبل برمیگرده که در اون زمان یکی خاندان کابل شاهان یا ترک شاهان میگن که خدمات بسیار زیاد کرد. در اون دوران از بود که مثلا اول خود کشور ما و شما چندین رشد ادیان دیده. اول دین زردشتی بود، بعد از او بودایی بود، هندویسم بود و اسلام بود. دیگه خاندان کابل شاهان کسایی بود که تجارت زیاد رونق دادن. در پالوی از او کنترل راه ابریشم از زیر چی گرفت. خب بر رفاه مردم کار کردن. دیگه همین کسایی که بود کابل نامگذاری کرد. سردار جان خان بود، مثلا مراد علی خان بود، مثلا جعفر خان بود، سردارای نامی بود. یا کسبکارای رک آوردن در بخش‌های مختلف، مثلا اینجا می‌بینیم منطقه و محلات به نامشان، مثلا کافروشی است، مزگری است، صندوق سازی است. جنگ و اینا دیگه بازی‌ها پیش قدم بود. پیش قدم بوده سردارا. نه تنها در جنگ، در امور نظام
که نظام چه قسم تنظیم کنن، چه قسم مردمداری بسیج کنن. کردن مردم. بله بله به این قسمت یا هر کس دمو رشته خود به اصلاح کار میکرد. صنعتگر علیده، مثلا نظامی علیده، تجار علیده. با اون خاطر دیگه کوچه ها با نام مختلف ماند و هر سازی حالا بدن کافروشی و اینم ترکلش تنور سازی و مزگری و گپا نامارا ماندن. این سردار جان خان هم دیگه کسی بوده که یک شخصیت بوده، یک سردار بوده، سرشناس بودن. مثلا اینجا پالی خانم و پایانتر به نام کسی به نام عبدالله افغانویز بود، بهترین نویسنده بود، بهترین فهمیده بود، بهترین کسی بود که واقعا او علما بودن. حالا باز مکتب عاشقان عارفان است، سابق سردار جان خان بوده مکتب. اصلا سردار جان خان بوده. بله پس آنها باز دیگه خوب همین جنگا که آمده و تنظیما که آمد همه ساعت کابل تغییر کرد، نامات تغییر کرد، محلات تغییر کرد. خب شما بهتر میفهمید. خواهش میکنم. خوشحال شدم. اینی بچم کس نواسه یکی از اون آدمای سرشناس تلویزیون ملی در دورانش آقای صاحب پاینده محمد شد. آقای صاحب پاینده جان میشناسم. خیر محمد جان که خدا مغفرت کنه فوت کرد اونا. خب سلام احترامات مرا بپذیرند، خداوند صحتمند داشته باشند. صحیح است. اونا مرا زیاتر میشناسن چرا ما یک بخشی بودیم که کارشان بود. همیشه به شما کشما در ارتباط. شما خبر داری تقریبا در مرکز تقریبا 2000 نفر مامور و اجیر بود. یادم نمیمونه صاحب دیگه خبر. بله بسیار خوش شدم. زنده باشید. افتخار ما از دیدن شکر که هستین. خوش شدیم. شما بزرگا بودین که قلمی همین رسانه را خواهش میکنم وقت زمانش تعریف کردین. خواهش میکنم. مردم فهماندین که رسانه کیست چی است. خود دیگه وقت کم از یک دفعه. خدا کمتر نکنه. با امان خدا. خوش شدم از دیدنت. با امان خدا. بیا کمک تیزتر بیا پیش بیا. یکی از قدیمی ترین مسجد ها بگویم همراه وکیل صاحب قیوم معرفی شدیم. بیاییم که وکیل صاحب خود معرفی بکنه که ما میشه درست نامت نه باز ما گله نکنی از ما. بسیار خوب. در قدم اول خوش شما را خوش آمدید میگم در این منطقه و محل ما. حاجی عبدالقیوم وکیل گذر پنجم ناحیه اول شهر کابل هستم. فعلا ما و شما یک کوچه است به نام کوچه پخته فروشی بر فعلا یاد میشه. در این موقعیت ما و شما قرار داریم. اما گپای ما در ساحه سردار جان خان است دیگه. بله. حالا که باز دوستای ما نبین که از کوچه برآمده. لیسه سردار جان خان بود. دیگه از اون قسمت شما اومدین فعلا در موقعیت کوچه پخته فروشی قرار دارید. همین دروازه هم بسیار قدیمی است. من همین جای قدیمی رو ببینم باید سرش گپ بزنم. ازی که در قدامت از او بالاتر است. بسیار زیاد. این مسجد دیدیم. بله. این مسجد هم از امو ساختارش معلوم میشه که بسیار سابقه مسجد است وکیل. این مسجد اگر ما درباره‌اش بگوییم خودتو 100% معلومات نداریم، خو نسبی معلومات براتون داده میتونیم که این مسجد در قرن 13 معمار شده. خب قرن 13 حال قرن 21 است. و این مسجد وقتی که معمار شده به نام مسجد نور الاسلام، بعد از اون به نام چوب فروشی، بعد از اون به نام مسجد کتاب فروشی و فعلا به نام مسجد پخته فروشی یاد میشه. یک کتاب فروشی هم؟ بله. چوب فروشی، کتاب فروشی، پخته فروشی. 4 نام 4 نام داره این مسجد. بله. و در پلوش یک مدرسه بسیار خوب و زیبا و از اون آثار عتیقه بگوییم یا آبادات تاریخی بگوییم که با واقعیت قابل دیدن است که باید یک دفعه شکلش به همون ساختار سابقه است. به همون ساختار سابقه است، گنبدی است، بسیار زیبا و مقبول. وکیل صاحب زنگ آمد برش. خیر بیاییم بریم داخل. خوب است. داخل یک دفعه میریم، از داخل هم دیدن میکنیم. باز مشکلاتایی که داریم بازورم شما یک دفعه بگوین. شما او را بگوین. وظیفه ماست که باید به گوش مسئولین برسه. و دیگه ای که اولین مسجد است که ما سر خوردیم که مثلا در قرن 13 قرن 21 این 7 سال 8 قرن 8 قرن گذشته. مگر در 8 قرنی هم تو مانده. ای خو بازسازی شده اما فعلا هم
قبلا از طرف وزارت اطلاعات فرهنگ ببین، و همین که پای ما را ریاست داخل بزنیم مساجد. که خوب اینجا است رام خوب بندن. است از نزدیک ببینیم خوب است. خوب است. دروازه شما پیشتر دیدیم، شما تصویرش این ببینید. دروازه خوب است از اون دروازه دیگه یعنی دروازه سابق شمیز دیگه. اصلا دروازه شمی است. بله مگه معلوم میشه که چیز در جانش نمانده. دروازه دیگه چی براتون بگویم بسیار یک دروازه سابقه و تاریخی است. بله اینی چی بود وکیل صاحب؟ اینی این گنبد برج است. این آزان خانه است که در اینجا باز در وقت زمان خلاص سپیکر و مایک و میکروفونی چیزا نبودن. باز اینجا بالا میشدن دور خورده بالا میرفتین باز اینجا آزان که میدادن. مردم خبر شود که وقت نماز بله است. آزان میدادن که وقت آزان است. دیگه چقدر مگم متاسفانه به شکل فعلا به سابقه. این حالت رسیده. حالا بیخی یک رقم آدم میترسه که چپا نشه. نه انشالله چپا خو نمیشه. باش کمک آهسته تر بریم. این خوب است یک ذخیره او خدا را اینجا. بله این اصلا در پلان خوب بسیار پلان خوبه به خاطر مسجد سایه سرسبز و وضوخانه و تشنابا کلش دوش خب متاسفانه که نیمکاره مانده. ماندنیم کارم. بله الان مدت سایهش نام خدا بسیار زیاد بسیار- کلانه. سایه بسیار کلان بسیار مسجد این مسجد ایدگاه کل از یک نفر شکل همین مسجد هم همون مثل مسجد دیدگاه، بله. مگر من تا به حال در این مسجد نامده بودم وکیل صاحب. اینی قسمتاش خوش اینه. آمدین خوش آمدین وایزد. داخل ببینین هر پایه داره که فکر کنم شاید اضافه از 6 متر باشه هر پایه داخلی از این داخل بله. همین چقدر سایه، همین چقدر جای است؟ سایه‌اش خو فکر کنم که از 3 جریب زمین بالاتر است. 3 جریب زمین. از 3 جریب زمین یعنی بالاتر. من فکر میکنم که مردمی که در شهر کنه نمیگم در کابل قدیم زندگی کرده حتما نمازای عید دیگه شاید که در اینجا خواندن نه. نماز عید حتما اینجا کسی که شهر کوهن بگویم یا شهر کونه بگویم یا شهر قدیم کابل بگویم حتما اینجا یک نماز عید ادا کردند. حتما به خاطر که شکلش همون رقم است و دیگه بسیار زیاد کلان است. دیگه یک چیز دیگر رو براتون یادآوری بکنم که این مسجد تقریبا 3 سال میشه به می حالت خود باقی مانده. این بازی موادای ما هم که در این قسمت ها میبینین اینی موادای ما آهسته از بین رفته. رئیس من میره از وزارت حج و اوقاف از ریاست مساجد از اطلاعات فرهنگ یک خواهشی دارم که اینمی هر چیز زودتر در سیازی اقدام بکنن که متباقی کار از یام به خیر خلاص شود و غرض استفاده مردم قرار بگیرن. فعلا غیر فعال است. باید غیر فعال بگوییم به خاطر از اینکه باز شما داخل زیر ببینین ما تصویرها را میبینم. پرچای پلاستیکی را انوار کردیم یک قسمتش پرده زدیم که از داخل باز ببینیم یک قسمتش بیخی اصلا هیچ قابل استفاده نیست چون زیر کار است. یک قسمت از این که تقریبا یک 60% جور شده ما از مو فعلا استفاده میکنیم. هرچند که در جریان گپای ما وکیل صاحب تصویرها هم شما دیدین، اما با آن هم کمی دیگه من میخوایم پیش برم. این نام خدا بسیار از بیرو باز هم خورد معلوم میشه. یک مسجدی است که داخل شوین اصلا هیچ تصور نمیکنین که تو یک چیزی باشه و اصلا باز دوباره نمیخواین که از بیرون شوین که چی یک هوایی است. یک گپا زدی میریم داخل. میریم بخیر داخل. بسم الله الرحمن الرحیم. چقدر خوب سرد است. بسیار سرد. ها؟ بیاین وکیل صاحب اینجا. برای عبادت وکیل صاحب همه قسم یک جای یک جایی که به شوق و ذوق و علاقه به عبادت آرام الله را باشه. بکنید روحت آرام میشه. روحت آرام شوانه. بله. این واقعا که تاریخی است. بله. منتها معلوم میشه که خیلی مصرف هم کار داره. تقریبا نظر به مو گپای انجینیر صاحبا که بعضی وقت ما امرایشان مسئولین آبادات تاریخی انجینیر صاحبش بعضی وقت میگه که من امرایشان گپ میزنم 64% کار ازی تکمیل شده. 40% مانده دیگه یک 40% 36% کار از اینا مانده به خاطر بودجه ندارن یا مشکلات هایی که دارن به اینمی خاطر دیگه بازم از مسئولین محترم می خواهش دارم که هر چیز زودتر در این عرصه توجه بکنن. گپ پیشتر هم گفت این خانه تان آباد به نظر شما چقدر مصرف داشته باشه؟ دیگه تو تخمینی دقیق معلومات ندارم.
قلبا سپاس میکنم از اینکه گزارش های ما را همیشه تعقیب میکنین. هرچند که میخواستم این گزارش ادامه بدم، اما به دلیل از اینکه هوا خیلی گرم است و وقت گزارش ما تمام است، یک چند دقیقه مانده بود. باز خواستم که در آخر یک چند تا تصویر بسیار مقبول که رشاد برتان گرفته از این کوچه سردار جان خان او را ببینین و ما هم در اینجا خداحافظی میکنم تا فردا و یک بخش دیگه از کابل که بازم اگر زنده بودیم براتان گزارش میسازیم. خداوند یار و نگهدار همه ما شد.